باغبان در کشا من سیری باغت آمدم باغبان در کشا من سیری باغت آمدم من به باغت کار ندارم گل تماشا آمدم من به باغت کار ندارم گل تماشا آمدم این همی بابی مرگنه السلام علیکم و علیکم السلام. بیا که در همین درونی باقی من یک چی کلام به تو زیخ شدم بابی زیخ شدم تو من باقی بابی میرم خیریت که زیخ شدی نباشم یادی مرا نمیکردی توی خوش آمدی. بیا یا وقتی آمدی که داری زردالو باقی ما یگان دانه زردالو نمونده خیلی وقتی زردالو دم بسیار آمدی خیلی سویاج بشینیم که سویاج بشینیم که بابی همیشه روز همین سویاش مونده ای تمام من هم بیناش او موندم که اجریخ شو گووا ملنگر میکنم گووا تا ای هم فایده بابی لبای یکی پرسو بپرس میگم همین درخت چند سال عمر میبینه درخت هر نمودی درخت هر خیل عمر میبینه عمری ای هم دراز چنار میبینه با این مونند چنار درخت های عمر دراز بسیاره بچمه بسیاره بابی این نمیاد توتومه اگر درختی توتومه این نمیدونی این همی که هست ای دیگه هست تماشایی نداره نه پیسته ملد خیلی چرمغز نازکتره که یکم خیلی نمی زردالو چند سال عمر بینه خیلی نمی زردالو زردالو این چه نیویا عمر نمیبینه عمر زردالو خیلی کمه خیلی نه که میوش به مزه گفته زردالو میکنی هیچی هم نداره اوخه این همین زردالو نگاه کده عمری کم که ببینه نه که احمد دادیم کمپیری مرا چقدر ای شربت میسازه و مربا میسازه و یک بسیار کار میکنه در همین عمری کوتاهش همین قدر حاصل بسیار میتیاک و این اگر خوشون نگاه بین کنی حالا بهارا بخش پوبل کنی اینو وای کنی چه آمونی سری وقت این همین بکمیش 30 سال 40 سال عمر میبینه انا می زردالو انا همین خیلی درخته بابی لبای اکه بگم آخیران سوا ای بچی آخیران سوا ماهی ایکو ماهی همین ماهی چند سال عمر میبینه اکه عمری ماهی بچم یکی بگم نمیگی که به عقلم عمری ماهی بچم در دستی هم ماهی گیرایی همین که نه قبش رفتن میگیره دروی آدو میرو عجیبات این ماهی عمری خوشرو داره همین ازلی آبراشو بمیره این ماهی گیر که آبرا وردکشی تمام عمرش تمام میشه عمرش دستی ماهی گیر در دستی ماهی گیر بچم او خو عمری نداره بابی لبای یک چیز دیگه پرسیم آخیران سخنک آخیران سوال بابی آخه توی قدر سوال دادن تو میشنی ولی وجود او دوغ آوردن یا شکروی دوغی میکردیم خیلی میخریم خیلی وقت هست که ما سرستمون نستیم که بابی من هم پیش خودم نگه تا بگر هم با آقا سرگشت کنم مالی یک سوال دیگه هم تی مالی دوای بگم لبای بابی همین خر چند سال عمر میدیده باشه یگان چه در کرده سایز فرجوه نه خاطر کردیم یی دل خودمان کارگر انتخاب کردیم کارگر کی را کردیم صدقی نامی احترام شوی روز نیم روز شده که بات دیگه کی کار میکنی کی اکبت کار میکنی نامه دست در کار میزنی که با پیشانیم عرق کرد تشنگی دل سوختم و بیا به سرقنی کار کو نخواه آدم همه خیلی شوخ وای به قدری آدم میرسی آدم قدر میکنی نه که تم به قدری همه آدم برس آخی صدقی وی
تو آمدی؟ بیا اگر سویگی دادم بگی ایج بیایی من خیال کردم که حالی تو نیومدی؟ تا آمدم خیلی آمدی و هیچ کار نکردی کو ها حالی هم هیچ کار نکردی کو بابی هر روز ریخ السلام علیکم چو این روز دیر شد اینقدر و علیکم السلام چو دیر کردی این روز آخه خاطر کردی من خیال کردم که تو دیگه نمیایی یکا و چیکار بابی من وقتی لاس کردم وعده کردم میام و یه همه کار رو مونده که ایچ خیلی شد چو بابی درانی نپرس که خمام علمم زیادی بچه چی گفت خمام علم دارم کوینی گریک لوقتی میام دیر میکنی تو شما غرغر میکنی که دیر میکنی دیر نشو گفته میونه بور کردم بنی جنگل قطعی دادم درست کردی خیلی راه کوتاه میشه به من راه کوتاهی زد بالونی بیلی کن کفیده وای که همون بالونی بیلی که نه همه خوی کردم سوس کردم که تو دم کنم گفتم یا جای کفیدگی شد درست کردی که ای توی جنگل یا دختر پیدا شد دختر در توی جنگل خودم نسلیم نیست که دختر خودش توخه آخه در توی جنگل دوری جنگل این نیه کاش توخه پیدا شدم گفت که چه کسی گفتم نمیبینی عدوشیه نمیبینی گفتم راحت کسم من قریبت نگفتم آخه حالا دختر گشت گفت که میفورد عدوشی راحت کنی کی گفت؟ دختر وای چرا گفت؟ یه او دختر هم نه که دختر بله دختر همه قمشی بابی در توی جنگل خودش توقع به کدام تورده بودی کجا دو بالونی ویلی کد کفی اینا اون احمد طرفی شما توی جنگل درمدن ده ایتیمه یک گردش میشه گردش نه در همشه کو سری دره ده بعدی خوروی مرغلون حالا همونجا ویلی که کفید بالونش ای کدام روش اومد ای این روش اومده که اینا اری چپ نه اری راست اومد راست که ساعتی چند بود سحری روز آخه کار دارم بسه بدم باید همون تو هر روز میگذشت تو باشه من کی جا میدونم من همین روز دیدم همون دختره بپرسیدیش نه آخی میدونی من گفت من گوش کن خی او آمد او دختره میبینی تو رو گفته که چیکار کرده سی تا قهر بعد تو گفته سی نمیبینی راحت کدام سام هم خیلی گفتم راحت بابای چی گفت بعد گفت که میفورد عدوشی راحت کنی خیلی گفت بعد تو چی گفتی گفتم بله میخوام هموخی بابای چی گفت با اتیارکر عیدستم کشید گرفته زد ای بالاشم کفان انا گفت که عدوشی راحت کن